من به مادرهای فرزند از دست داده تسلیت عرض میکنم و در قانونها شریک هستم. من به پدرهای جوان داده من به اونها تسلیت عرض میکنم. من به جوانهایی که پدرانشون را در این مدت از دست داده‌اند تسلیت عرض میکنم. ما حساب بکنیم که این مصیبت ها برای چه به این ملت وارد شد. مگر این ملت چه میگفت و چه میگوید که از اون وقتی که صدای ملت در آمده است تا حالا قتل و ظلم و غارت و همه اینها ادامه دارد. ملت ما چی میگفتند که مستحق این حقوقات شدند؟ از یک شاهی که خودش و پدرش غیر قانونی نیست، خودش علاوه بر او غیر قانونی نیست، وکلایی که تعیین کرده است غیر قانونی نیست، دولت اون آدم، مجلس اون آدم، تمام اینها غیر قانونی است و اگر ادامه به این بدن اینها مجرمند و باید محاکمه بشن و ما اونها را محاکمه میکنیم. من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم، من به پشتیبانی این ملت دولت تعیین میکنم، من به واسطه این که ملت مرا قبول دارد